چاریتی خیلی به فرزنداش وابسته بود و اونا هم همینطور. خیلی واضح بود که زندگی زیبایی داشتن تا اینکه روزی فرا رسید که همه چیز اون خونه به یک صحنه جنایت وحشتناک تبدیل شد. سلام دوستان، به دارک پادکست خوش اومدین. ما تو این چنل پرونده های جنایی رو روایت می کنیم، اما نه هر پرونده‌ای که تا حالا دیدین یا شنیدین. اینجا همه چیز واقعیه و به همین اندازه واقعی بودن حیرت انگیز و ترسناکه. جنایتکارایی رو میبینین که حتی فکرشم نمی کنین بتونن جنایتکار باشند یا مرتکب قتل بشن. یا حتی برعکس ممکنه گاهی دوستشون هم داشته باشین، اما به طرز عجیبی ازشون شگفت زده میشین. اگه این اولین باره که چنل ما رو میبینین و از این پرونده های واقعی خوشتون میاد، حتما ویدیو رو لایک کنین و ما رو سابسکرایب کنین. در محله کوچیک در تگزاس با زنی به نام چاریتی آشنا میشیم. چاریتی مادر 2 فرزند بود، پاریس و الا، و اونها زندگی خیلی آرومی با هم داشتن. اون در شیفت شب به عنوان پیشخدمت در یک رستوران کار میکرد و هر وقت کارش رو تموم میکرد به خونه برمیگشت تا تمام وقتش رو به بچه‌هاش که خیلی دوستشون داشت اختصاص بده. چاریتی خیلی به فرزنداش وابسته بود و اونا هم همینطور. خیلی واضح بود که زندگی زیبایی داشتن تا اینکه روزی فرا رسید که همه چیز اون خونه به یک صحنه جنایت وحشتناک تبدیل شد. اتفاقی که توی خونه اونا افتاد فراتر از درک هر آدمیه. داستان ما از شب 4 فوریه 2007 شروع میشه. در اون شب ظاهراً چاریتی مثل هر روز دیگه به سر کار خودش رفت و ظاهراً هم فرزنداشو پیش پرستار بچه گذاشت. پاریس 13 ساله بود، فرزند بزرگتر، و الا 4 ساله، فرزند کوچکتر. یک شب خیلی معمولی بود. خونه خیلی خلوت بود و بچه ها خوابیدن. اما در نیمه شب پلیس تگزاس یک تماس وحشتناک از پاریس دریافت کرد که اون فریاد میزد و به طرز هیستریکی گریه میکرد و میگفت که خواهر کوچیکش الا مرده، یا بهتره بگیم به قتل رسیده. اپراتور 911 سعی کرد به اون CPR آموزش بده و اون سعی کرد این کار رو انجام بده، اما اون با گریه به زمین افتاد و گفت که فکر نمی‌کنه اون هنوز زنده باشه و محل پر از خونه. اپراتور از پاریس خواست که خواهرش رو از روی تخت برداره چون ممکنه هنوز زنده باشه. پاریس علیرغم این که فکر می‌کرد نمیتونه به خواهرش نزدیک بشه، اما به اپراتور گفت که اونو روی زمین گذاشته ولی نمیتونه نجاتش بده چون خونالوده. اپراتور از پاریس خواست دستش رو روی سینش بذاره و 30 بار فشار بده. پلیس به محل جنایت رسید و خیلی شوکه شد. الا در قسمت‌های مختلف بدنش چندین ضربه چاقو خورده بود و به طرز وحشیانه‌ای به قتل رسیده بود. کالبد کافی نشون داد که اون بعد از ضرب و شتم و 17 ضربه چاقو آهسته و سطحی خفه شده که نشون میده قاتل از کشتن اون لذت میبره و این کار خود به خود یا از روی عصبانیت نبوده. اما چه کسی میخواد از یک دختر 4 ساله انتقام بگیره؟ چرا زندگیش به این شکل وحشتناک پایان پیدا میکنه؟ خب اجازه بدین به گذشته سفر کنیم و همه چیز رو از ابتدا درک کنیم. و منظورم اینه که به دوران کودکی مادر الا چاریتی برگردیم و اون و گذشته غیر عادیش رو بشناسیم.
چاریتی تک فرزند خانواده‌اش بود. پدر ثروتمندی داشت که خیلی لوزش میکرد و تمام آرزوهاش رو برآورده میکرد. اما همه این خوشبختی‌ها تا 5 سالگیش بود. در سن 6 سالگی شاهد حادثه‌ای بود که تا آخر عمر اونو تحت تاثیر قرار داد. قتل پدرش. چاریتی شاهد قتل پدرش بود و در دادگاه شرکت کرد و همه جزئیات رو شنید. اما در مورد یک کودک 6 ساله صحبت می‌کنیم که شاهد همه جزئیات یک قتله. ولی چاریتی راز بزرگی درباره اون پرونده پیش خودش نگه داشت که هیچ کس حتی پلیس از اون خبر نداشت. این نکته رو در نظر داشته باشین چون بعداً در موردش صحبت می‌کنیم. راز. بعد از قتل پدرش عاملان اون مجازات شدن و بعد اون با مادرش به زندگی عادی خودش برگشت و سعی داشت به زندگی جدید خودش بدون پدرش عادت کنه. متاسفانه مادرش سهل انگاری می کرد و به اون کمک نمی کرد و بعد از مرگ شوهرش به سرعت دوباره ازدواج کرد. اون همیشه انقدر سر شلوغ بود که نمیتونست با تنها دختر خودش وقت بگذرونه. در اون دوره چاریتی از مادرش متنفر بود و اونا همیشه با هم بحث میکردن تا اینکه چاریتی 17 ساله شد. توی این سن و سال بود که شروع به مصرف مواد کرد. چاریتی درگیر اعتیاد به مواد مخدر شده بود و در تلاش برای فرار از واقعیت وحشتناک خودشو سرگرم می کرد. اما دقیقاً برعکس این اتفاق افتاد و اون به افسردگی فرو رفت و تمام چیزی که میتونست به اون فکر کنه پایان دادن به زندگیش بود چون دیگه هیچ امیدی براش باقی نمونده بود. در اون دوران خیلی سعی کرد به مادرش متوسل بشه اما مادرش بیرونش کرد و $100 بهش داد و بهش گفت یا مثل مردم عادی زندگی کن یا فقط مواد بخر و بمیر. بنابراین چاریتی تصمیم گرفت برای همیشه به زندگی خودش پایان بده چون دیگه هیچ چیز ارزشمندی نداشت. اما بعداً امید جدیدی پیدا کرد که باعث شد به زندگی ادامه بده و این زمانی بود که متوجه شد اولین فرزندش رو از یکی از روابطش که داشت بارداره. این خبر به دنیاش معنی داد و اون روز عمدن تصمیم گرفت مواد مخدر رو ترک کنه و مراقب سلامتی خودش برای نوزاد درونش باشه، به خصوص که پدرش اونو رها کرده بود و تمام مسئولیت رو به چاریتی واگذار کرده بود. اون پاریس رو به دنیا آورد و سخت کار کرد تا بتونه از اون حمایت کنه و یه آپارتمان کوچیک براشون اجاره کرد. 9 سال بعد چاریتی رابطه دیگه‌ای برقرار کرد و فرزند دوم خودش رو باردار شد. الا دختر کوچولوی باشکوهی بود. خیلی بامزه بود. برخلاف پاریس که ساکت‌تر و درونگراتر بود، الا شوخ‌طبع‌تر بود. الا خواهر ناتنی پاریس بود اما این اصلاً توی روابط اونا اثری نداشت. اونا فقط بچه بودن. کلاً موضوع ناتنی بودن رو درک نمی کردن. خانواده‌شون زندگی آرامی داشتن و چاریتی به تنهایی از بچه‌های خودش مراقبت می کرد. همه چیز خوب بود تا اینکه دوباره در اعتیاد به مواد مخدر غرق شد. چاریتی بیشتر اوقات از بچه‌هاش دور بود و شروع به بی‌توجهی به اونا کرد و وضعیت مالیشون به مرور زمان بدتر شد. چاریتی حداقل تا زمانی که اوضاع بهتر بشه مجبور شد با بچه‌هاش به خونه مادرش نقل مکان کنه. چاریتی از این که باید با مادرش زندگی کنه ناراحت بود چون رابطه اونا هنوز خراب بود و مادرش حتی بدتر از قبل بود و بدتر از همه این بودش که چاریتی هنوز نمیتونست رازی رو که در تمام اون سالها برای خودش نگه داشته بود فراموش کنه. راستی راز چاریتی چی بود؟ راز این ماجرا قتل پدرش به دست مادرش بود. مادرش بود که پدرش رو کشت. درسته که چاریتی در اون زمان فقط یک دختر 6 ساله بود
اما اون گوش و چشم داشت و از اتفاقات اطرافش آگاه بود و میدونست که مادرش کسی رو برای قتل شوهرش، پدر چاریتی، استخدام کرده. اون از این موضوع آگاه بود و مطمئن بود. اما مادرش بعد از دست داشتن اون در یک قتل یک وکیل زیرک استخدام کرد. علیرغم این که کاراگاه‌ها موفق به دریافت پیام‌ها و تماس‌های تلفنی بین مادر و قاتل شده بودند، موفق شد اونو از این مشکل نجات بده و نام اونو پاک کنه. اما همونطور که چاریتی گفت، مادرش هیئت منصفه رو که علیرغم شواهد اونو باور کرده بودن مسحور کرده بود. این همون چیزی بود که قلب چاریتی رو شکست و باعث شد مادرش رو تحقیر کنه و تمام عمرش نتونست اونو ببخشه. بچه‌های چاریتی شاهد دعوای مادر و مادر بزرگ خودشون بودن و از اونجایی که پاریس فرزند بزرگتر بود از این موضوع کاملا آگاه بود و این به شدت اونو ناراحت کرد. اما چاریتی اونو توی آغوش خودش میگرفت و بهش قول میداد که به زودی مصرف مواد رو متوقف کنه و با وجود همه چیزهایی که از سر گذرانده بود بهش گفت هرگز کسی رو نمیکشه مگه اینکه به یکی از بچه‌هاش آسیبی برسونه. زمان گذشت و چاریتی شروع به بهبودی کرد و اعتیاد خودش رو ترک کرد و تصمیم گرفت با بچه‌هاش یه جا زندگی کنه و از اونا بهتر مراقبت کنه. اون همچنین تصمیم گرفت شبها در یک رستوران به صورت نیمه وقت کار کنه تا بتونه از اونا حمایت کنه و همین کار رو هم کرد. همه چیز هم خیلی خوب داشت پیش میرفت تا روز حادثه. چاریتی گفت که قبل از رفتن به سر کار بچه‌ها رو پیش پرستار بچه گذاشته. اما وقتی پلیس به محل جنایت رسیده بود چاریتی با پرستار بچه رو ندیدن. قابل درکه که شما ممکنه به پاریس مشکوک باشین چون تنها فردیه که توی صحنه جنایت حضور داشته. پاریس و خواهرش. اما سوال اینجاست که آیا مادر واقعاً سر کار بود؟ و چرا پرستار بچه اونجا نبود؟ یا حتی در وهله اول اصلاً پرستار بچه‌ای در کار بود؟ قبل از اینکه به این سوالات پاسخ بدم جزئیات بیشتری وجود داره که باید بهشون بپردازیم. جزئیاتی که همشون توی اون خونه رخ داده و هیچ کس قبل از قتل از اونها مطلع نیست. مادر بزرگ با وجود اختلافاتی که با دخترش داشت نوه‌هاش رو خیلی دوست داشت و با اونا ارتباط برقرار می‌کرد و هر از چندگاهی اونا رو می‌دید. همینطور میدونست که نوه‌هاش پاریس عاشق خوندن رمان‌ها و مجلاته. بنابراین همیشه براش مجله میفرستاد. نکته عجیب این بود که این رمان‌ها و مجلات نامناسب برای کودکی همسن و سال پاریس بود. مجلات و کتاب‌های داستان پاریس مملو از تصاویر قتل و خشونت بودند و پاریس عاشق این نوع کتاب‌های داستان بود. به همین دلیل بود که مادر بزرگش با وجود اشتباه بودن این کار اونها رو براش میفرستاد. حالا بیاین با هم یکم درباره شخصیت پاریس صحبت کنیم. اگه از پاریس بپرسیم که چه چیزی رو توی زندگی خودش بیشتر دوست داره میگه خواهر کوچیکش الا. و اگه ازش بپرسیم که چه چیزی رو بیشتر از همه توی زندگیش تحقیر کرده میگه مادرش چاریتی. دلایل زیادی برای تحقیر مادرش داشت. یکی از اونا اعتیادش به مواد مخدر بود. این باعث شد که بیشتر اوقات باهاش قهر کنه و با اون برخورد خشونت‌آمیز داشته باشه. اما چاریتی احساسات اون رو درک می‌کرد و سعی می‌کرد اون رو آروم کنه. چاریتی گفت که هر کاری که کنه اونو به عنوان امیدی که به طور غیر منتظره‌ای در زندگیش ظاهر شد و اونو از خودکشی نجات داد به یاد خودش خواهد داشت. به همین دلیل با خودش عهد کرد که هیچ وقت از دست پاریس ناراحت نشه. پاریس وقتی بزرگ شد با مادرش بدتر رفتار کرد.
پاریس کودک بسیار باهوشی بود که در نوع خودش بی‌نظیر بود و استعداد ذاتی در نقاشی داشت. همیشه هم در مدرسه نمره بالایی می گرفت. اما این مانع از بدتر شدن رفتار عجیب اون در طول زمان نشد. وقتی پاریس عصبانی شد، واکنش‌های اغراق‌آمیزی نشون میداد. مثلا بعضی وقتها که عصبانی میشد سرش رو به دیوار میزد تا خون ریزی میکرد و بعد آروم میشد. اون همچنین زمانی که از دست مادرش عصبانی بود چندین بار چاقو رو به دست مادرش بلند کرد. اون همین کار رو با دختر جوانی که با اون همبازی بود هم کرد. یه روز وقتی از دستش عصبانی شد اونو با چاقو تعقیب کرد. همینطور به طرز وحشتناکی فریاد میزد. چاریتی رفتار اونو درک میکرد و فکر میکرد که خشم خودش رو به این شکل تخلیه میکنه و در مرحله نوجوانی قرار داره و در نهایت از اون خارج خواهد شد. اما من اینطور فکر نمی کنم. نقاشی های پاریس برخلاف نقاشی های دیگر بچه ها بود. اونا پر از خون، کشتار و خشونت بودن و بسیار تاریک. نگاه های پاریس به مادرش ترسناک بود و به این معنی بود که اصلاً عادی نیست. بذارین یک سری اطلاعاتی در مورد تجزیه و تحلیل نقاشی‌های کودکان هم بهتون بدم. درباره شخصیت کودک یا اون چی که اون میخواد از طریق نقاشیاش با ما در میون بذاره یاد میگیریم. چون کودک از طریق نقاشی خودش افکار، احساسات و رازهایی رو که قادر به بیان اونا نیست بیان میکنه. در این روش تجزیه و تحلیل ما به کودک یک کاغذ سفید میدیم و به اون اجازه میدیم هر چیزی که میخواد بکشه. یک کودک ممکنه تصویری از خودش در مرکز با مادر و پدرش بکشه که مادرش رو از خودش دور میکنه در حالی که پدرش رو نزدیک خودش نگه میداره و یه قلب بین خودش و پدرش داره. این نشون میده که یه چیزی بین کودک و مادرش اشتباهه. شاید اون مادرش رو تحقیر میکنه چون شاید اونو آزار میده در حالی که پدرش اونو دوست داره و بهش محبت میکنه. بنابراین از این نوع نقاشی ها که بیانگر احساسات درونی کودکان هستند میتونیم استفاده کنیم. نقاشی های پاریس وحشتناک بودن. قرار نیست کودک همسن و سال اون این جور چیزهایی بکشه. وقتی یک فرد بزرگسال چیزهایی حاوی خون و خشونت و این قبیل چیزها رو میکشه میتونیم اون رو نوعی هنر تلقی کنیم. اما وقتی کودک یک چنین جزئیات وحشتناکی مانند چاقوی خونالود یا فردی تکه تکه شده رو در این سن ترسیم میکنه، افکار و احساسات درونی خودش رو از طریق نقاشی بیان میکنه. حتما اگر شما فرزندی داشته باشین که یک چنین تصاویر ناراحت کننده‌ای میکشه، حتی خیلی کمتر از این نقاشی‌ها، روز بعد اون رو برای معالجه پیش روانپزشک میبرین، چون به وضوح میبینین که مشکلی وجود داره. و این دقیقاً همون کاری بود که چریتی هم انجام داد. اون پاریس رو به یک مرکز روانپزشکی برد و قبل از ترخیص مدت کوتاهی اونجا موند و ادعا کرد که نیازی به حضورش در اونجا نیست. اما چیز تکون دهنده‌ای که چاریتی درباره بچه‌ش نمیدونست این بود که پاریس فیلم‌هایی رو تماشا می‌کرد که هم فیلم‌های تهاجمی و هم قتل رو برای بزرگسالان بالای 18 سال نشون میداد. این فیلم‌ها معمولاً به قتل یا شکنجه ختم می‌شدن. چیز دیگه‌ای هم که چاریتی نمیدونست این بود که پاریس چند ساعت قبل از قتل در حال تماشای یکی از اون فیلم‌ها بود. حتما شما الان دارین درباره پاریس حدسایی میزنین. برای همین وقتشه الان ادامه گفتگوی تلفنی پاریس و اپراتور 911 رو بدونین. پاریس ناگهان گفت که من یک نفر رو کشتم. اونا تصور کردن که اون شوکه شده و خیلی به هم ریخته. ازش پرسیدن آیا خواهرت در حال حاضر نفس میکشه؟
اون گفت نه، نفس نمیکشه و ازش خواستن بگه به کجای بدنش چاقو زده که پاریس جواب داد به خیلی جاها و ادامه داد که وقتی بیدار شده توهم داشته و خواهرش رو شیطان دیده، واسه همین اونو کشته. همونطور که دیدین من اون قسمت از تماس تلفنی با پلیس رو که ابتدا به شما نگفتم برش دادم تا بتونین حدس بزنین که قاتل چه کسی میتونست باشه، در حالی که داستان پیشرفت میکنه و شما رو شوکه میکنه. در پایان فاش شد که قاتل پسری 13 ساله است. پاریس به پلیس اعتراف کرد که خواهرش رو به قتل رسونده. اما چجوری؟ اینقدر واقعاً وحشیانه بود و این قسمت خیلی تکون دهنده بود. خب بیاین با هم ببینیم اون شب دقیقاً چه اتفاقی میفته. چاریتی اون شب خونه رو ترک کرد تا سر کار بره و بچه‌هاش رو پیش پرستار بچه گذاشت. اما بعد از ساعت 10 شب پاریس تونست پرستار بچه رو متقاعد کنه که به خونه برگرده. دقیقاً مشخص نیست که اون به پرستار چی گفت، اما واضحه که اون از پیش پاریس رفته بود. به گفته اون پاریس بعد از رفتن پرستار بچه به رخت خواب رفته. بعد اون از خواب بیدار شد و شروع به توهم کرد و خواهرش رو یک شیطان دید. بنابراین اونو به شدت کتک زد. بعدش هم 17 ضربه چاقو به آرامی بهش زد تا اینکه جان باخت. بعد از اون یک تماس تلفنی معمولی 6 دقیقه‌ای با یکی از دوستاش برقرار کرد و بعدش هم با 911 تماس گرفت. وقتی پلیس به محل جنایت رسید متوجه شد که پاریس تلاشی برای ارائه کمک‌های اولیه به خواهرش نکرده. اون در این تماس تلفنی گفت که به اون کمک‌های اولیه کرده، اما معتقده که اون فوت کرده بوده. معلوم شد که داره دروغ میگه و هیچ کمکی بهش نکرده. پاریس حتی یک قطره اشک هم برای خواهر مقتولش نریخت و تمام فریادهای هیستریکی که در تلفن بود فقط یک بازی بود. پلیس متوجه شد که جستجوگر تلفن پاریس مملو از جستجو برای قتل و همچنین روش‌های کشتار و شکنجه است. اما پاریس ادعا کرد که اون دچار توهم بوده و از قتل بیخبر بوده. بعد از اینکه پلیس متوجه قتل شد بلافاصله به محل کار مادرش رفتن که نمیدونست چه اتفاقی توی خونه افتاده. به اون گفتن با ما بیا، دخترت آسیب دیده. وقتی چاریتی اینو شنید احساس کرد اتفاق بدی برای دخترش افتاده، اما هرگز به ذهنش خطور نکرد که دختر کوچیک بیگناهش به این طرز فجیع مرده باشه و بدتر از اون این بود که قاتل برادر مقتول یعنی پسر خودش بوده. بعدش پاریس توسط پلیس دستگیر شد و تا 24 ساعت بعد اجازه دیدن مادرش رو نداشت. وقتی چاریتی پاریس رو دید اونو محکم در آغوش گرفت و اشک ریخت، اما پاریس دستاش رو برای بغل کردنش بلند نکرد و در عوض بی حرکت ایستاد. بعدش هم به چشمای مادرش نگاه کرد و لبخند کم رنگی زد و بعد بهش گفت یادته که گفتی هرگز کسی رو نمی کشی مگه این که به یکی از بچه هات آسیب برسونه؟ حالا که من دخترت رو کشتم چی کار میکنی؟ بعدش هم ادامه داد آیا فقط الان به ماهیت واقعی من پی بردی؟ شما همتون احمقین. احساس میکنم اگر این پسر رو میدیدم با دستای خودم خفش میکردم، اما نه تا حد مرگ. به جای اون دستام رو در لحظه‌ای که در شرف مرگ بر می داشتم تا اونو زنده بذارم و بعد اونو تکرار کنم 3 یا 4 برابر بیشتر از حد نیاز. حتی صورت و قیافش باعث میشه که شما فقط بخواین به صورتش مشت بزنید. بعد از جنایتی که کرده بود چطور میتونست این حرفا رو به مادرش بگه؟ مادرش مقصره چون اونو درست تربیت نکرده.
اونا گفتن که پاریس گریه نکرد و پشیمون هم نشد و هر کاری هم از دستش بر اومد انجام داد تا مادرش رو تحریک کنه. انگار داریم درباره یک قاتل زنجیره‌ای صحبت می‌کنیم، نه یک بچه که برای اولین بار در زندگیش آدم می‌کشه. وقتی که کارشناسان شخصیت پاریس رو تجزیه و تحلیل کردن، متوجه شدن که بعد از قتل الا اون همون احساسی رو داشت که یک قاتل زنجیره‌ای بعد از ارتکاب قتل حس می‌کنه. این به این معنیه که اون ازش لذت می‌برد و اگر میتونست دوباره این کار رو هم انجام میداد. من هنوز دارم سعی میکنم که خودم رو از این واقعیت دور نگه دارم که یک بچه مرتکب همچین جنایتی شده. پاریس در طول بازجویی خیلی آرام ظاهر شد و پلیس ها رو به شیوهی غیر عادی دست انداخت. اون اعتراف کرد که گاهی به خواهرش تجاوز هم کرده، اما در برخی مواقع اون رو انکار کرد و مدعی شد که فقط اونو کشته. بنابراین اونا مجبور شدن اونو توسط بسیاری از متخصصان و روانپزشکان معاینه کنن و این چیزی بود که اونا دربارش کشف کردن. فردی روانپریش بسیار خودشیفته که وسواس قلب داشت و تمایلات خشونت‌آمیز سادیستی داشت. با توجه به پذیرش قبلی اون در یک مرکز روانپزشکی و ارزیابی اونا از اون به عنوان فردی عادی، پلیس متوجه شد که پاریس یک پرونده پزشکی در مرکز روانپزشکی داره و در تشخیص اون ذکر شده بود که اون دارای اختلال روانیه. اما چاریتی مادر پاریس مدعی شد که اونها اون رو از این موضوع مطلع نکردن. پس آیا چاریتی میدونست که پسرش یک اختلال روانی داره و ترجیح داد اون رو نادیده بگیره؟ یا واقعاً هیچ ایده‌ای در مورد بیماری اون نداشت؟ ما واقعاً چیزی نمیدونیم. اما به نظر من چاریتی بخش بزرگی از مسئولیت رو بر عهده داره، چون اون متوجه رفتار بد و غیر عادی پاریس شده بود و اون به دنبال چیزایی بود که قرار نبود در سن و سالش ببینه و پاریس قبلا یک اختلال روانی و تمایلات خشونت‌آمیز داشت با چیزهای انحرافی که تماشا می کرد و اون رو به یک قاتل تبدیل می کرد. تشدید شد. پاریس اظهار داشت که از 8 سالگی افکار قاتلانه داشته، ولی این تنها دلیل قتل الا نبود. اون میخواست با کشتن الا قلب مادرش رو بشکنه و از اون انتقام بگیره. پاریس مادرش رو به خاطر اعتیادش به مواد مخدر خیلی تحقیر میکرد. در واقع چاریتی بدترین روزهای زندگی خودش رو سپری میکرد، چون اون همزمان مادر مقتول و مادر قاتل بود. گذشته از این که اون دختر یکی دیگه از مقتولین قتل پدرش و دختر قاتل مادرش بود. با همه معیارها زندگی اون یک تراژدی واقعی بوده. مادرش پدرش رو به قتل رسونده و پسرش دخترش رو به قتل رسونده. آیا واقعاً بدتر از این چیزی میتونه توی دنیا وجود داشته باشه؟ چاریتی در نقطه سخت زندگی خودش دوباره گیر کرده بود. اون نمیتونست از پاریس دفاع کنه، ولی نمیخواست هم که اون بمیره، چون به هر حال اون هنوز پسرش بود. چاریتی حتی نمیدونست دقیقاً کجا بایسته. سمت راست، چپ، بالاخره وسط نشست. پاریس در هر بازدیدی احساسات چاریتی رو دستکاری میکرد. خیلی وقیحانه است. هر کاری که میتونست برای شکستن قلب مادرش به روش‌های غیر قابل تصوری انجام میداد. اون گاهی اوقات قتلش رو با تمام جزئیات وحشتناکش برای اون توصیف میکرد تا مادرش رو بشکنه و براش توضیح بده که چجوری به آرامی چاقو رو به بدن الا وارد میکرد و در می آورد تا اون بچه رو رنج بده. در مواقع دیگه قبل از این که میز رو روی اون بچرخونن سرش فریاد میزد
یک بار هم گردن مادرش رو گرفت و سعی کرد تا اون رو خفه کنه و تا زمانی که مأمورای زندان مداخله نکردن مادرش رو رها نکرد. بعد از این ماجرا طی ملاقات‌های مختلف اونو از مادرش جدا کردن. علی‌رغم همه اینا مادرش به ملاقات اون ادامه داد. اما به نظر من طبیعت بد همچنان بد باقی میمونه و تغییر نمیکنه. پاریس مادرش رو کلامی آزار میداد. بهش خیره میشد و اونو تهدید به قتل میکرد. میگفت که اگه از زندان آزاد بشه دوباره قتل میکنه و به اون قول میداد که مادرشو میکشه. چیزی که هنوز برای پلیس ها گیج کننده بود این بود که آیا پاریس واقعاً توهم داشت که در اون لحظه خواهرش رو شیطان میدید؟ اما قبل از اینکه کاری انجام بدن چریتی به پلیس گفت که پاریس دروغ میگه. اون پسرشه و اون میتونست از روی چهرهش بفهمه که چه زمانی دروغ میگه. اون به اونا گفت که پاریس قصد داشته الدا رو بکشه. اون توهم زده یا دیوانه نیست. اون میخواد از مادرش انتقام بگیره. در واقع بعد از ارزیابی اون توسط کارشناسا اونا متوجه شدن که اون دچار توهم نبوده، بلکه برای فریب پلیس به اونا دروغ گفته. اما پاریس در 15 اوت 2007 به 40 سال زندان محکوم شد. این یکی از شدیدترین احکامی بود که تا به حال برای یک بچه صادر شده بود. رفتار خشونت‌آمیز پاریس در زندان هم ادامه داشت. زندانی‌ها رو میزد و نقاشی‌های شبیه به نقاشی‌های قدیمیش روی دیوار میکشید. بعد از این همه سال هیچ پشیمونی نشون نداد. هرگز برای خواهر بیچارش که اونو شکنجه کرده بود و به قتل رسونده بود یک ذره هم اشک نریخت. پاریس شخصیت پیچیده‌ای داشت که درکش برای ما دشواره. اخیراً باهاش مصاحبه کردن، اما اجازه ندادن مصاحبه کننده باهاش وارد اتاق بشه، چون پاریس به عنوان فردی بسیار خطرناک در نظر گرفته میشه. مصاحبه کننده میخواست احساسات پاریس رو بدونه و پاریس بهش گفت خواهرش رو دوست داره. مصاحبه کننده اشاره کرد که داره از فعل زمان حال استفاده میکنه در حالی که اون سالهاست مرده و دوباره تکرار کرد دوستش داشتی؟ گفت آره دوستش دارم و در ادامه پرسید که فکر میکنی فهمیدی عشق چیه؟ پاریس گفت که واقعا نمیدونه چجوری به این سوال باید پاسخ بده. ساده نیست. نمیتونه فقط به چیزی اشاره کنه و بگه باشه این عشقه. همونطوری که میگن مثل اینه که از یک کور رنگ بخوایم رنگ قرمز رو توصیف کنه. اونا نمیتونن این کار رو انجام بدن. اون نمیتونه عشق رو توصیف کنه چون نمیتونه اون رو احساسش کنه. اون هیچ چیز رو احساس نمیکنه. این تجزیه و تحلیل شخصیت پاریس نشون میده که اون معنای عشق رو درک نمیکنه. اما همچنان فریب میده و وانمود میکنه که یک آدم خوب شده. شاید اگر کل مصاحبه رو دیده بودین اون شما رو متقاعد میکرد، اما حقیقت اینه که اون اصلاً هیچ ذره تغییر نکرده و هر روانپزشکی که اونو میبینه میگه که اون یک فرد بسیار خطرناکه که هرگز قابل درمان نیست. پاریس الان 28 سال سن داره و در زندانی با حداکثر امنیت در تگزاس نگهداری میشه. این امکان وجود داره که اون در سال 2027 تنها 5 سال دیگه به صورت مشروط آزاد بشه. مادرش هنوز هم تا امروز با اون ملاقات میکنه و اون مدام اونو تهدید میکنه که بعد از آزادی قربانی بعدی حتما مادرش خواهد بود. اما چریتی در یکی از مصاحبه هاش گفت که پاریس رو بخشیده و علی‌رغم این که از کاری که انجام داده متنفره، اما نمیتونه از خود پسرش متنفر باشه.
چاریتی گفت که وقتی پاریس به دنیا اومد به اون قول داد که همیشه اونو دوست خواهد داشت بدون توجه به هر کاری که انجام بده و اون به این قول خودش وفا کرد. هر کاری که از دستش بر بیاد انجام خواهد داد تا بهترین مادری باشه که میتونه براش باشه. زمانی که پاریس در زندان بود، چاریتی رابطه جدیدی رو آغاز کرد و سومین بچهش رو به دنیا آورد. اسم بچهش فینیکس بود. اما وقتی فینیکس به دنیا اومد متوجه شدن که اون مشکلات قلبی مادرزادی داره. باورتون میشه که پاریس با شنیدن این خبر گریه کرد؟ اون برای برادر جدیدش که هنوز اون رو ندیده و نمیشناسه و باهاش زندگی نکرده بود گریه کرد. اما برای خواهر کوچیکش که با دستای خودش کشته بود حتی یک قطره اشک هم نریخت. با این حال حتی بعد از گذشت این همه سال پاریس هنوز به عنوان یک تهدید بزرگ در نظر گرفته میشه و اونا به چاریتی توصیه کردن که به جایی مخفی بره تا زمانی که پاریس آزاد شد بتونه ازش دور باشه، چون میترسیدن که به قول خودش عمل کنه و اونو بکشه. اون در تصمیم خودش خیلی قاطع بود. چاریتی یک تجربه آسیبزا رو پشت سر گذاشت. اون هرگز چهره الا رو فراموش نکرد. اون فرشته بیگناهی که به ناحق کشته شده بود. چاریتی تصمیم گرفت بنیادی به نام الا برای افزایش آگاهی درباره خشونت و مسائل بهداشت روانی کودکان درست مثل پسرش پاریس ایجاد کنه. چاریتی گفت که میدونه که بنیادی که ایجاد کرده نه الا رو به زندگی برمیگردونه و نه به درد اون پایان میده یا پاریس رو هم تغییر نمیده، اما ممکنه جان یک کودک دیگر رو نجات بده. الا اون دختر کوچیک بیچاره لحظات بسیار سختی رو پشت سر گذاشت. اون توسط نزدیکترین فرد بهش شکنجه شد و به دست اون هیولا مرد. پاریس یکی از وحشتناکترین قاتلانی بود که پلیس تا به حال با اون روبرو شده بود. اگر توی کودکیش این ویژگی‌های وحشتناک رو داشت، توی بزرگسالی چی کار میکرد؟ اگر آزاد بشه چه کاری میتونه انجام بده؟ من معتقدم اگر پاریس به دنبال چیزهایی نبود که برای سنش نامناسب و سیاه بودن، به اون نقطه وحشتناک نمیرسید. البته این فقط یکی از دلایله، اما نه تنها دلیل. همه ما میدونیم که فیلم ها چقدر روی ما بزرگسالان تأثیر میذارن. به عنوان مثال تراژدی ها ما رو غمگین میکنن، در حالی که کمدی ها ما رو میخندونن. بنابراین میتونین تصور کنین که همین فیلم ها چقدر روی بچه ها تأثیر میذارن. پاریس دقیقاً همون کاری رو انجام داد که توی فیلم دید. نتیجه اخلاقی داستان اینه که ما باید از بچه ها و خواهر و برادرهای کوچیکمون بهتر مراقبت کنیم. دنیا به مکانی وحشتناک تبدیل شده که توی اون همه چیز در اختیار همه هست و ما نمیدونیم کدوم یک از کودکان اطراف ما ممکنه از یک بیماری روانی رنج ببره و نمیدونیم که چنین فیلم های منحرفی چقدر میتونه روانشناسی اون کودک رو ویران کنه. الان به پایان داستان امروز رسیدیم. امیدوارم که از اون لذت برده باشین. نه به این دلیل که یک قتل بود، بلکه به این دلیل که آگاهی های زیادی برای ما به ارمغان می آورد. همین، ازتون ممنونم. باید بگم بهترین ها هنوز در راهن. لایک رو فراموش نکنین و ما رو سابسکرایب کنین.